دوستان گرامی من، با سلام و عرض ادب و احترام فوق‌العاده و با آرزوی آن که شما تمام هفته رو غرق در سلامتی و شادکامی و خوشخوری گذرانده باشید. هفتمین برنامه از قصه ابو مسلم رو براتون با این تیتر شروع میکنم: ای ز کف رفته وطن، خیز که ایران منی، با همه رنج و محن باش که جانان منی، تب من کعبه من، قبله و ایمان منی، ای به تو زنده تن من، تو همه جان منی، ای ز کف رفته وطن، خیز که ایران منی. قصه‌مون به اونجا رسید که شمشیر بابک پیشانی ابو مسلم رو ببخشید پیشانی ابو عمران رو شکافت و اونها در فکر فرار افتادن. بابک که از هر سو دنبال راه نجاتی میگشت، نگاهش رو به سوی بالای درخت انداخت و ناگهان حفره‌ای رو مشاهده کرد که مانند سوراخ کوچکی نمایان است و از آن آفتاب به درون حفره میتابد. به هر ترتیب بود برای خودش چند تا جاپا درست کرد و خودش رو به سوی بالای درخت کشید تا آنکه توانست پس از مدتی سرش رو از تنه درخت بیرون بیاره. در همین موقع هم از طرف پل سنگی کنار رودخانه صدای پای اسب‌ها به وضوح شنیده شد که او یقین کرد از طرف سلمان عده‌ای به یاری آنها آمدند. ابو عمران به محض شنیدن صدای پای اسب‌ها خطر را احساس کرد. فریاد برآورد که کافرهای مجوس دارن میآیند و آماده باشید. سربازان به اطراف پراکنده شدند و برای خودشون سنگر درست کردند تا بتونن خرمی ها رو که برای کمک به یاران بابک آمده بودند در محاصره بگیرند. فرماندهی رزماوران خرمی رو خود جاویدان پور شهرک به عهده گرفته بود. او از نقابی که بر چهره داشت شناخته می شد. اندامش در لباس رزم مثل یک مجسمه ای بود که از برنز تراشیده باشند. سراپایش در زره مخصوص پوشیده بود. در این موقع بابک هم که توانسته بود از حفره بالای درخت بیرون بیاید، سعی کرد که خودش رو به معرکه جنگ برساند و از چنار پایین پرید. ابو عمران وقتی چشمش به بابک افتاد که با یه پارش بلند خودش رو وسط معرکه پرتاب کرد، گفتش که خدای من، این نیم وجبی یه بچه جنه یا یه شیطان مجسمه، از کجا دیگه پیدا شد؟ جاویدان پور شهرک همچون شیری قرنده به جان سربازان و خلیفه افتاد. سرانجام ابو عمران که خود را در تنگنا دید، با سری شکسته و صورتی خونین راه خودش رو پیش گرفت و فرار کرد.
در این موقع اسب جاویدان هم سکندری خورد. جاویدان ناگزیر از روی زین به زمین جست و جاویدان روی به سلمان کرد و گفت: آیا بابک پسر عبدالله جنگجوی بزرگ و یار وفادار من همین جوانی است که جلویم ایستاده؟ سلمان گفت: آری سردار، او خودش است که مأمور آوردن سلاح ها بود. جاویدان در حالی که بابک رو سراپا ورانداز می کرد به او نزدیک شد و با ابهت و وقار خاصی دستش رو پشت سر بابک گذارد و گفت: جوان دلاوری است، به پدرش رفته، یقین دارم که سردار بزرگی خواهد شد. اشک شادی در چشمان بابک حلقه زده بود و در دل می گفت: ای اهورای بزرگ، سپاس. این سرور خرمیان و پلنگ دژبز جاویدان پور شهرک است که مرا با دیده عنایت نگاه می کند. حالا از چند سال قبل، هنگامی که جاویدان پور شهرک در کنار درخت چنار پیر بابا بابک جوان رو دیده بود، سخت مشتاق بود تا او رو نزد خودش ببرد و به تربیتش همت بگمارد، زیرا در آن فاصله درباره دلاوری های بابک بسیار شنیده بود. یک بار هم افرادش رو به بلال‌آباد فرستاد تا با برومند مادر بابک صحبت کنند و موافقت او را بگیرند که بابک به دژبز برود و زیر نظر مستقیم جاویدان پور شهرک قرار بگیرد. برومند قول داده بود که وقتی بابک از سفر برگردد او را نزد جاویدان اعزام کند، اما مدتی از این گفتگو هم گذشته بود. در یک شب سرد زمستانی که برف همه جا را پوشانده بود و بوران همه را می آزرد و برومند و عبدالله تنها در خانه کوچک خود به سر می بردن، صدای پای یورتمه اسبی برومند را متوجه کرد که شخصی به خانه آنها نزدیک می شود و با دلهره و هراس به سوی در شتافت تا بداند که آن غریبه کیست. در آن موقع و در آن سرمای سخت، در آن شهرک خلوت و بی سر و صدا، چه کسی است که اسب میتازد؟ وقتی برومند در رو باز کرد، ناگهان مشاهده کرد که سردار بزرگ خرمیان جاویدان پور شهرک از اسب پیاده شد. برومند که همه چیز رو انتظار داشت مگر آن که ببیند جاویدان بزرگ به خانه او بیاید، سخت شاد و در این حال دست پاچه شده بود و نمی توانست خوشحالیش رو پنهان کند، زیرا از وقتی عبدالله پدر بابک به قتل رسیده بود هرگز جاویدان به آن خانه نیامده بود. اینک سردار افتخار بزرگی به او بخشیده بود و همه همشهری ها با وجود سرمای طاقت فرسا از خانه هایشان بیرون آمده بودند تا به تماشای حضور و ورود سردار بزرگشان بیستند. عبدالله پسر کوچک برومند چشم از جاویدان بر نمی گرفت، زیرا تا به یاد داشت نام جاویدان و دژبز را با هم شنیده بود و اینک که او جلویش روی یک مخده نشسته بود و او دو زانو و در کمال ادب به او خیره شده بود، در نظرش مجسم می کرد کوهی از وقار و ابهت و صلابت را می دید. جاذبه جاویدان با ابروانی جوگندمی و بینی عقابی و چشمانی درخشان
عبدالله نوجوان را به کلی تسخیر کرده بود و تمام پهلوانان داستانها و قصه هایی را که در طول عمرش درباره آنها شنیده بود اینک در وجود جاویدان مجسم می دید که در مقابلش قرار گرفتن. صدای برومند برخاست. در نتیجه سردار جاویدان و همچنین عبدالله کوچک را از دنیای درونشان بیرون آورد. سردار، شام فقیرانه ای حاضر کردم. امیدوارم خوشایند شما باشد. چه کنم که سفره‌ام کوچک است و شایستگی پذیرایی از سردارم را ندارم. جاویدان که هم گرسنه بود و هم برای بیوه دوستش احترام فراوانی قائل بود با اشتهای کامل غذا خورد. چندی با عبدالله به گفتگو نشست تا مطلع بشود که عبدالله نوجوان آن روزها چه می کند و در نزد کدام معلم به فراگیری و تعلیم مشغول است. سپس در موقع نوشیدن چای وقتی برومند هم در کنارش نشسته بود روی به او کرد و مطلب اصلی را در میان گذاشت که چرا به خاطر آن به منزل آنها آمده بود. سردار گفت که خواهرم برومند، میدانی که من و عبدالله دوست و یاور هم دیگر بوده ایم و به این جهت سالها فرزند دوستم را از دور و نزدیک زیر نظر داشتم و گزارش های فراوانی دربارش دریافت نمودم. میدانم که بابک دلاوری است که در صورت تربیت صحیح کردی بی همتا خواهد شد یا گردی بی همتا خواهد شد و چندین بار افراد مرا از مرگ نجات داده. بدین سبب میخواهم از تو اجازه بگیرم که او را به دژ بز پیش خودم ببرم. برومند گفت که سردار، اجازه همه ما دست شماست و باعث مباهات ما خواهد بود. عمری است که آرزو دارم تا بابک در رکاب جاویدان بزرگ به دشمنان سرزمینمان بتازد و سر عمران را زیر پای سردار بیندازد. خواهرم، آن روز دور نیست. برومند برای اینکه شادی فوق العاده و هیجانات بیش از حد خود را مهار کند عمدن سخن را عوض کرد و گفت که مدت هاست از احوال کلدانی دختر رشید سردار اطلاع ندارم. شنیدم مانند خود سردار دل شیر دارد و همچون مادرش صاحب چشمانی چون چشم غزال می باشد. خواهرم، امیدوارم که بختش بلند باشد. زیبایی خداداد است، اما یادمان هست که تو خودت روزگاری در شجاعت و رزم با دشمنان و سرزمینمان شهره ولایت ما بودی. کلدانی هم مانند تو دستش به شمشیر آشناست و سوارکار خوبی است. گونه های برومند گلگون شد، خون به صورتش دوید، زیرا سالها بود که چنین سخنانی رو از هیچ کس نشنیده بود. سپس گفت از پدری چون شما البته که دختری چون گرد کلدانی بایست. میدانی برومند، من به تدریج دارم روی به کولت می آورم و دژ بز احتیاج به فرماندهی جوان و شجاع و عاقل دارد و مادام که عباسیان بر سریر خلافت نشستند و چنان ستمگران حکم میرانند شمشیر ما نباید در نیام قرار بگیرد. راستی بگو ببینم چرا تو و عبدالله به دژ بز نمی آیی
تا همان جا با ما زندگی کنی. من به کوتوال بعض یعنی محمد ابن بعیس اصلا اعتماد ندارم. دلم می خواهد که شما بیایید و چشم گوش من باشید. پس از سالها فقر و مسکنت و خفت، ناگهان آرزوهای بلند برومند که در درونش سرکوفته شده بود جان می گرفت و شکوفا می شد. او با خودش می گفت چه کسی می داند؟ شاید هم اقبال بابک فرزند رشیدم بلند باشد و در پناه سردار قرار گیرد که او موافقت کند بابک و کلدانیه با هم ازدواج کنند. راستی چه جفت مناسبی خواهند بود. شنیدم که در عقل درایت و کمال و همچنین تیراندازی و سواری لنگه ندارد و چنین دختری فقط شایسته بابک من است. شکی ندارم که اگر بابک من کلدانیه را ببیند او را میپسندد و از بلال آباد این شهرک غبار گرفته دل میکند. برومند روی به جاویدان نمود و گفت میدانید که بابک یک پلنگ بیقرار است. به بند آوردن او از یال و خم کوه ها کار آسانی نیست مگر آنکه خود سردار او را بخواهند و با او صحبت کنند. خواهرم برومند، اکنون این پلنگ بیقرار را کجا میتوان پیدا کرد؟ سردار، او در شهر تبریز زندگی میکند. بابک برای فرا گرفتن صنعت اسلحه سازی مدتی است در شهر تبریز نزد استاد محمد که استاد معروفی است کار میکند و معاویه را هم با خودش به آنجا برده. خواهرم، من این استاد محمد رو به خوبی میشناسم. او مرد بزرگی است. کارگاه مجهزی دارد که در آن انواع سلاح ها و زره ها را می سازند و در سراسر آذربایجان صاحب نام است. همین روزها خود سفری به تبریز خواهم رفت، زیرا می خواهم با استاد محمد برای خرید اسلحه مذاکره کنم و تعداد شمشیر و تیر و کمان برای سربازان دژه بز تعیین نمایم. یقینا بابک را هم خواهم دید و با او صحبت خواهم نمود تا بتوانم او را با خود به دژ ببرم. زی افتخار خانواده هم خواهد بود که فرزندم مورد توجه سردار قرار بگیرد. خواهر جان، پس تو موافقت داری که وقتی به تبریز رسیدم بابک را با خودم همراه کنم؟ زیرا به محض آن که سرما کمی فروکش کند و برف ها شروع به آب شدن بنمایند، لشکر بیدادگر خلیفه به فرماندهی ابو عمران از سوراخ هایشان بیرون خواهند آمد و دوباره مزدوران جرار خلیفه اسلام برای آذربایجان و مخصوصا ما خرمیان زحمت فراوانی رو به بار خواهند آورد. احساس می کنم که دیگر آن قدرت جوانی را ندارم تا با بازوی توانا شمشیر به دست بگیرم و با اندیشه روشن به مقابله حریف بروم. بدین سبب شمشیر آخته و مردی شجاع و روشن بین چون بابک جوان و عاقل باید در کنارم باشد. برومند غرق شادی و غرور شده بود و گفت سردار می دانند که بابک هم مانند پدرش اهل کشت و کار نیست، بلکه مرد شمشیر و اسب و رزم است.
پس او را به سردار می سپارم و جاویدان بزرگ را هم به اهورامزدای مقدس، و آرزو دارم که بابک در پناه شما بتواند خدمتگزار هموطنانش باشد و سرزمینمان را از شر دشمنان به ویژه عباسیان حفظ کند. جاویدان چنان که به برومند گفته بود به تبریز رفت و چون باز هم سربازان مزدور خلیفه به سوی آذربایجان سرازیر شده بودند، نمی توانست چند روزی را با فراغ خاطر در تبریز بماند. بدین سبب به محض رسیدن به تبریز یک سر به کارگاه اصلی اساسی استاد محمد ابن رواداری وارد شد و با او به سخن نشست و مقداری سلاح از او خریداری کرد و قرار گذاردند که با کاروان شتر شبل که از بغداد برمیگشت سلاح‌ها رو به دژ بس حمل کنند. بعد از این گفتگو جاودان روی به استاد محمد نمود و گفت که شنیدم بابک پسر عبدالله در کارگاه تو کار میکند، چگونه جوانی است؟ استاد محمد که توجه نداشت چرا جاویدان چنین سؤالی می کند پاسخ داد که سردار بزرگ، بابک جوانی است دارای هوش سرشار، بسیار فریز و همچنین از قدرت بازوی فوق العاده هم برخوردار است. با وجود آن که زمان کوتاهی است که در تبریز و در این کارگاه به کار مشغول است، ولی در تمام شهر شناخته شده است. بسیاری از جوانان شهر تبریز از تربیت و نظم و در این حال فروتنی او درس می‌گیرند. به علاوه این جوان اکنون هنرمندی شایسته و صنعتگری قابل. او و برادرش هر روز لااقل 30 قبضه شمشیر می‌سازند. از همه مهمتر دارای چشمی است پاک، مردی است راست قامت، راست کردار که مطمئنم به زودی صاحب چنان صلاحیتی خواهد شد که تمام کارگاه هم را به تنهایی اداره نماید. هر چقدر استاد محمد درباره بابک صنعتگر و مردانگی و راست کرداریش داد سخن می داد، بابک بیشتر در دل جاویدان جای می گرفت و ستاره اقبالش درخشانتر می شد. جاودان روی به استاد محمد نمود و گفت با این توصیفی که از بابک میکنی تصورم آن است که کارگاه تو برایش خیلی کوچک باشد. با این تعریف او نهنگی است که باید در اقیانوس پرورش بیابد نه در یک دریاچه. از این جهت تصمیم دارم با اجازه استاد او را با خودم به دژ بز ببرم. دوستان عزیز من، قبول کنید که مردان بزرگ همیشه راهشون رو پیدا می کنند و مردان بزرگتر همیشه در راه یاری آنها هستند. بابک هم به این طریق داره راهش رو پیدا می کنه. امیدوارم که تا هفته آینده شما به این قصه بیشتر بیندیشید و راست قامتی و راست کرداری رو فرا بگیرید و آیین راست گفتاری و راست پنداری رو پیش کنید. روز و روزگارتان خوش تا برنامه بعد.